بله. سلام، عرض ادب، امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید رود رو تماشا میکنید، خیلی ممنونم ازتون. این قسمت دوم روده و ما میخوایم راجع به یک فصل از یک کتاب حرف بزنیم. کتاب اسمش سقراط اکسپرسه. اسمش سقراط اکسپرسه چون توی قطار همش نوشته شده. اریک وینر کتابو نوشته، آدم جالبیه و خانم شادی نیک رفعت هم بسیار بسیار خوب کتابو ترجمه کرده و نشر گمانم این کتابو چاپ کرده. نگاه کتاب اینجوریه که میره سراغ فیلسوفای مختلف و تو هر فصلی تلاش میکنه به این برسه که از اون فیلسوف راجع به زندگی عادی و معمولی و روزمرمون چی میتونیم یاد بگیریم. مثلا یه فصلی داره بعداً بهش میپردازیم چطور مثل روسو راه بریم، چطور مثل شوپنهاور بشنویم، و یه فصل خیلی درخشانی که من خیلی باش حال کردم اینه که چطور مثل سقراط حیرت کنیم و امروز میخوایم راجع به این فصل حرف بزنیم. سقراط خیلی به قول یکی از دوستای من که اهل تبریزه آدم پیش دستی گویمالی نبوده. پیش دستی گویمالی اینجوری که اگه درست تلفظ کنم، امیدوارم تلفظم درست باشه، به این معنیه که یه آدمی رو بتونی بذاری رو پیش دستی و تعارف کنی، یعنی نشون آدمای رو درواسی رو خلاصه مهمونات بدی. و سقراط ظاهرش اینجوری نبوده ولی واقعا یکی از جالب ترین آدماییه که تو تاریخ سیاره ما به نظر من زندگی کرده. میگم به ندرت حمام میرفته، خودش میگه که به نظر خودش یکی از زشت‌ترین مردمان آتن بوده، پا به رهنه را میرفته حتی توی زمستون. مثل فیلسوفای دیگه نبوده دم و دستگاه داشته باشه مثلا مرید تربیت کنه، نه، کلاس درسش توی بازار یا توی به قول یونانیا آگورا بوده، با آدمای عادی و معمولی کوچه و بازار حرف میزده، ازشون سوال میپرسیده. گاهی وقتا مثل اردک را میرفته، یه صدایی توی سرش میشنیده، گاهی وقتا میرفته تو هپروت یهو خشتش میزده. مثلا معروفه که یه جایی داشته راه میرفته یهو 7-8 ساعت همونجا وای میسه، خشتش میزنه تا بعد دیگه راز و نیازی میکنه و دوباره میاد تو همین دنیا و برمیگرده به راهش ادامه میده. یه روزی پیشگوی معبد دلفی که مثلا رو حرفاش خیلی حساب میکردن، تو جواب این سوال که ازش میپرسن خردمندترین حکیمترین انسان آتن کیه، میگه سقراط. و اینو که مردم میشنون توی آتن پاییز میشه، یعنی برگریزان میشه. ملت تعجب میکنن که این آدم عجیب و غریبی که ما هر روز تو کوچه خیابون میبینیمش پا به رهن راه میره، این چطور حکیم ترین فرد آتنه. به گوش خود سقراط هم میرسه و خود سقراط هم خیلی تعجب میکنه و با خودش میگه که خب اگه اون آدم منو مثلا آدم حکیمی دیده، من مگه چی میدونم که شایسته این لقب باشم؟ و هی فکر میکنه با خودش، هی تو ذهنش میچرخه و بررسی میکنه، میبینه من اینو که نمیدونم، این موضوع رو که بیشتر از این که توش جواب داشته باشم راجع به سوال دارم، اینو که یه ذره میدونم، و هی میچرخه و هی جوابی پیدا نمیکنه. بعد چند روز انگار به یه تجربه آهان میرسه. یه لحظه‌ای به خودش میگه آهان، میفهمه شاید اون چیزی که من میدونم و باعث میشه حکیم باشم از نظر اون آدم اینه که من هیچی نمیدونم، یعنی میدونم که هیچی نمیدونم. و فلسفه‌ش هم اساساً بر همین بنا میشه. مثلا ما هیچ چیزی تو تاریخ اندیشه به نام نظر سقراط نداریم. راجع به تقریبا همه فیلسوفای تاریخ اندیشه این رو داریم که نظر این فیلسوف راجع به این موضوع یا این ماجرا چیه، ولی نظر سقراط نیست. اصلا کتابی ننوشته خودش، چیزایی که ازش میدونیم به واسطه نوشته های شاگردش افلاطونه، ولی به جای نظر سقراط روش سقراطی داریم و راجع به این میخوایم صحبت کنیم. روش سقراطی روشیه که کاش آبی بود میخوردم، نیست ولی ببخشید گلوم خوش شده. روش سقراطی روشیه که توش با سوالای پشت سر هم و سوالای درستی که ما میپرسیم و حالا راجع به این سوالای درست توضیح میدیم، یه موضوع رو میتراشیم تا آروم آروم به حقیقت اون ماجرا و اون موضوع نزدیکتر بشیم برای اینکه بهتر زندگی کنیم. کلا فلسفه سقراط راجع به چیزای خیلی عجیب آن جهانی و کائنات و اینا نیست. سوال مرکزیش اینه که همین زندگی معمولی کوفتی رو چطور میشه بهتر زندگی کرد، و تمام در واقع زندگیش حول پیدا کردن یه روشی برای زندگی بهتر بوده. و چیزی هم که بهش میرسه اینه که یک زندگی اندیشیده فقط یک زندگی خوبه.
حالا اینکه چطور راجع به زندگی اندیشه کنیم که زندگی خوبی بشه موضوع بحثمون تو این قسمته. اینم پس گفتم یه جورایی در واقع لازمه روش سقراط اینه که ما بتونیم دوباره حیرت کنیم، یعنی اون پیش نیازی که باید بگذرونیم پاس کنیم تا بتونیم مثل سقراط سوال خوب بپرسیم، اینه که قدرت حیرت کردن رو به خودمون برگردونیم. قدرتی که توی کودکی داشتیم، دیدین بچه‌ها از همه چی حیرت میکنن برای اینکه پیش‌فرضی راجع به هیچی ندارن، برای اینکه این فاز و این ژست دانای کلی که ما معمولاً داریم و فکر میکنیم جواب همه چیز رو میدونیم رو ندارن و برای همین میتونن حیرت کنن. یه مفهومی داره توی کتاب خیلی جالبه، میگه ما خیلی از در واقع گره های زندگیمون باز نمیشه چون راجع به اون گره ها سوالایی به تعبیر کتاب احمقانه میپرسیم و تعریفش از سوال احمقانه سوالیه که ما جوابشو میدونیم، جوابشو از قبل میدونیم. من خیلی راجع به این جمله ذهنم درگیر شد، راجع به این مفهوم سوال احمقانه و بهش خیلی فکر کردم. یه ذره درنگ کنیم اینو بازش کنیم. سوال احمقانه گفتیم سوالیه که ما جوابشو از قبل میدونیم، ولی این یعنی چی؟ یعنی سوالیه که ما راجبش پیش فرض داریم، یعنی سوالیه که ما فقط فکر میکنیم سواله، در واقع از قبل جوابامون آماده است و این عملا سوال کردن نیست. روشی که سقراط باش میرفته سراغ مسائل مختلف و آدما رو دعوت میکرده که برن سراغ مسائل مختلف اینه که آدما یه پرسش و یه سوال رو تجربه کنن، نه اینکه فقط بپرسنش، زندگی کنن اون سوال و اون پرسشو و اینجوری میتونن به جوابای بهتر و درستری دست پیدا کنن. میرفته شوک میداده به آدما توی بازار با سوالاش. مثلا یه آدمی رو میدیده، یه مثلا امیر لشکر آتن رو، و بعد این آدم خب مثلا شجاعت فکر میکرده که دیگه شجاعت رو میدونه که چیه، ولی همینو ازش میپرسیدی که شجاعت یعنی چی، و بعد سوال بعدی و بعد چالش بعدی و بعد سوال بعدی. انقدر این کار رو میکرده که اون آدم مستحصل میشده و ناگهان حیرت میکرده از این که من تمام زندگیم حول شجاعت قرار بوده تنیده بشه به عنوان امیر لشکر، اما حتی چند ساعت به این مفهوم فکر نکردم. میدونید همه ما دوستان یه چند ساعت تفکر آروم و تفکر با درنگ به خودمون و به اطرافیانمون و به جامعهمون و به جهان بدهکاریم و وقتی بررسی میکنیم میبینیم واقعا آدمیزاد موجود عجیبیه. مثلا میتونه یه عمر دنبال هویج موفقیت بدوه، همه زندگیشو دنبال این تلاش کنه، اما یه بارم از خودش نپرسه که موفقیت یعنی چی؟ یعنی موفقیت برای من یعنی چی؟ میدونی این درنگ و این وقفه رو انجام نمیده و فقط هر روز در واقع تو اون روتین همیشگی با پیش‌فرضایی که فکر میکنه داره در واقع ادامه میده و حول اونا داره زندگی میکنه. نویسنده یه مثال میزنه خودش، یه دختر خونده‌ای داره که تو جاهای مختلف کتابم سر و کله‌اش پیدا میشه و میگه که اگه سقراط اینجا بود و ما مثلا یه گفتگوی خیالی باهاش داشتیم چه اتفاقی میافتاد؟ نویسنده تو جای مختلف کتاب میگه که هدفش، یکی از سوالای مهمش اینه که دوست داره پدر خوبی باشه. میگه اگه سقراط الان اینجا بود احتمالاً از من میپرسید پدر یعنی چی؟ اصلا تعریف پدر چیه؟ و خب میگه شاید اولین جواب، دم دستی ترین جواب اینه که آدم بگه پدر کسیه که از فرزندش مراقبت میکنه. ولی اگه سقراط بود میپرسید که مثلا اگه شما برید مسافرت و من مثلا یه مدت از فرزندتون مراقبت کنم آیا من پدرش میشم؟ خب جواب نه دیگه، چون پدر بودن دنگ و فنگش خیلی بیشتر از این حرف هست. پس میرسیم باز به سوال قبلی، پس پدر بودن چیه؟ حالا شاید جواب نویسنده اینجا این باشه که مثلا پدر کسیه که تأمین میکنه، فراهم میکنه. ولی آیا مثلا اگه یه دانشگاهی بورس بده به فرزند ما یا مثلا یه شرکتی حقوقی بهش بده که هزینه هاشو تأمین کنه آیا پدرش میشه؟ نه. پس سوال بعدی دوباره تکرار، یعنی همون سوال اوله که پس پدر بودن یعنی چی؟ و این وقتی به اندازه کافی ادامه پیدا کنه، وقتی ما به اندازه کافی اجازه بدیم این سوال به ظاهر ساده
ما رو حیرت زده کنه و درگیر خودش بکنه، اون وقت ممکنه پایانش همونجور که نویسنده به این نظر میرسه به این برسیم که پدر بودن یعنی مراقب بودن و عاشق بودن. یعنی این عشقه که از یه آدم مراقب پدر میسازه. و سوال بعدی اگه سقراط اینجا بود اینه که پس عشق چیه؟ و این خودش دیگه یه داستان جدیدیه. میدونین چی میگم؟ میخوام بگم که نگاه سقراط اینجوریه که ما گاهی وقتا والدین افتضاحی هستیم، نه به این دلیل که میخوایم عمدن به جگرگوشامون آسیب بزنیم، افتضاحیم به این دلیل که اصلا بهش فکر نکردیم، به این دلیل که جاهلیم، به این دلیل که حیرت نکردیم از سوالامون و وقفه ننداختیم و کمی با مکس فکر نکردیم. و اینه که در واقع نویسنده میگه ما چند ساعت تفکر آهسته به خودمون، به اطرافیانمون و به دنیا بدهکاریم. در واقع این هم خیلی نکته جالبی بود. ویتکنشتاین فکر کنم که میگه که فلسفه مثل مسابقه 2 سرعت نیست که هر کسی زودتر به جواب رسید برنده باشه. تو این مسابقه اتفاقا برعکس، اگه مسابقه در کار باشه اون کسی برنده میشه، اون کسی به جوابای بهتری میرسه که اتفاقا آهسته تر بره. میدونین؟ و ما این از دست دادیم. دائما دنبال اینیم که خیلی سریع بدونی که سوالو زندگی کنیم یا تجربه کنیم به جواب برسیم. یه فیلسوفی هست به نام نیدلمن، یه استعاره خیلی جالبی داره، خوبه یه ذره بهش فکر کنیم. نیدلمن میگه گاهی وقتا ما باید مثل دربون قلچماق یه کلوپ شبانه با افکارمون رفتار کنیم، طرف بشیم. یعنی چی؟ یعنی گاهی وقتا باید بریم تو تاریکی جمجممون و چراغ رو روشن کنیم وقتی همه افکار اونجا لالوی هم دارن میرقصن و اون اغتشاشی که تو سرمونه، چراغ رو روشن کنیم و یه بار ارزیابی کنیم و ببینیم که اصلا این فکرها، این ایده ها، این باورها، این عقاید رو کی راه داده تو سر ما؟ آیا ما در واقع بررسیشون کردیم؟ آیا اینا ایده های ماست؟ آیا مثلا راجع به همون مثال موفقیت این تعریف من از موفقیت یا تعریف مثلا پدر مادرم از موفقیت؟ آیا این همون چیزی که من میخوام بهش برسم یا اون چیزی که فرهنگم یا محیطم به من داده؟ چراغ رو روشن کنیم و مثل دربون قلچماق یک کلوپ شبانه طرف شیم با افکارمون و بپرسیم که آقا یا خانم فکری که من فکر میکنم مال خودمه راجع به حوزه‌های مختلف، تو اصلا چجوری اومدی تو؟ آهای خانم یا آقای ایده‌ای که انگار یه بمب تعصب تو کیفت داری و ممکنه همه چیزو منفجر کنی، هان تو از کجا پیدا شده؟ و شروع کنیم ارزیابیشون کنیم و بررسیشون کنیم. مثل نگهبان یک کلوپ شبانه نگاه کنیم ببینیم این موسیقی شماتتگری که تو سر ما داره پخش میشه و ما داریم دائما خودمون رو سلاخی میکنیم از کجا اومده؟ کی این آهنگو ساخته؟ فرهنگمون، نظام آموزشیمون، جامعهمون، جامعه‌ای که یا فرهنگی که به شدت قرن‌هاست استبداد زده بوده و الکش کنیم فکرامونو و یه بار دیگه ارزیابیش کنیم. چیزایی که فکر میکنیم بدیهیه رو بدیهی فکر نکنیم راجبش و ارزیابیش کنیم با درنگ. باز به اون فکر کنیم که سوالای احمقانه نپرسیم، با پیش‌فرض نپرسیم. یعنی همه پیش‌فرض‌ها رو تا حد امکان بذاریم کنار و سوال درست از خودمون بپرسیم و این شاید راهی باشه برای اینکه بهتر زندگی کنیم. اوج رسالت سقراط کاشتن بذر اینجور سوالا تو ذهن آدما بوده و تماشای به بار نشستن این بذر بوده، اینکه رشد میکنه. اوج رسالت نظام آموزشی هم باید همین باشه، این جمله که پرسیدن مهمتر از پاسخ دادنه. پرسیدن مهمتر از پاسخ دادنه و ما به بچه هامون بیشتر از این که جواب بدیم، جوابایی که خودمونم بهش فکر نکردیم، جوابایی که خودمونم جوابامون نیست و اصلا نمیدونیم از کجا پیدا شده، باید بهشون روش سقراطی یا روش سوال پرسیدن رو یاد بدیم. و روش درست سوال پرسیدن اول با تواضع شروع میشه. بذر سوال تو زمین تواضعه که رشد میکنه، بارور میشه، نه تو برهوت همه چیز دانی. و اون این چیزیه که ذره باید بهش فکر کنیم.
پرسیدن مهمتر از پاسخ دادنه و ما باید واقعا سوال رو بتونیم تجربهش کنیم. یکی از آدمایی که من اینو ازش یاد گرفتم و میدیدم که و میبینم که اینطور داره زندگی میکنه، دوستم، رفیقم و معلمم سروش صحته. خیلی عجیبه سروش که این سوالا رو تجربه و زندگی میکنه. مثلا چند سال پیش اون روزای خیلی خوش کتاب باز که دل من انقدر شده براش و من هر هفته میدیدم سروش رو، یه بار اومد با این سوال که ما چرا وقتی اینجاییم خودمون تلاش میکنیم خودمون رو اینجا نشون بدیم، یعنی بهتر، یعنی بالاتر از چیزی که واقعا هستیم. خب میدونید سوال به ظاهر ساده است ولی حیرت انگیزه و این سوال سروش میدونید هر هفته داشت زندگی میکرد و هر روز با یه جواب جالب میومد، با یه شاید جواب نه ولی با یه جستجوی جالب میومد. مثلا یکیش این بود که وقتی ما اینجاییم و اینجا میخوایم خودمون رو نشون بدیم از چی محروم میشیم. بعد جواب اینه، چیز مهمیه، اینه که ما وقتی اینجا در واقع خودمون رو نشون میدیم یعنی دیگه صورتمون، دیگه پوستمون، دیگه خودمون، دیگه خود واقعیمون نیستیم که داره دنیا رو لمس میکنه و زندگی رو لمس میکنه، دیگه نقابمونه که داره مالیده میشه به زندگی. پس خودمون رو داریم از ارتباط با زندگی محروم میکنیم، خودمون رو حتی داریم از ارتباط با خودمون، با خیشتنمون محروم میکنیم و با دیگران و چقدر تنها میشیم. خب چرا این کار رو میکنیم؟ سروش به این فکر میکرد. دوباره چند هفته بعد میومد مثلا با این گمان زنی که شاید برای اینکه بیشتر دوست داشته باشیم، یعنی میخوایم بهتر به نظر بیایم که بیشتر دوستمون داشته باشن. ولی بعد دوباره برمیگشت میگفتش که نه، اینجوری هم نیست، چون ما آدمایی که دوستشون داریم آدمایی که خیلی واقعی هن، خیلی اورجینالن. میدونی؟ پس ما میدونیم که یه آدم وقتی این باشه یعنی خود واقعیشو تا حد امکان نشون بده دوست داشتنی تره. پس دلیلش دوست داشتن نیست، شاید دلیلش اینه که مثلا فکر میکنیم اینجا به اندازه کافی خوب نیست. شاید دلیل، میدونید سوال خوب سوالیه که تنها نمیاد، دست یه سری سوال دیگر هم میگیره و با اونا میاد تو ذهن ما. یعنی سوالای خوب سوالایی هستن که پشت سر هم مثل دومینو در واقع اینجوری با همدیگه تو امتداد همدیگه میان و رشد میکنن. و تو همین در واقع ماجرای جمله‌ای نوشتم، تو همین حرکت ساده دستا که میتونه خیلی سوال باشه که خود من این روزا خیلی درگیر این سوالم. یه کتابی رو میخوندم به نام راهبری زندگی با شهود درونی، نوشته رابرت الکس جانسون و خیلی جالبه. توش مفهومی داره، تو این کتابم بهش اشاره میکنه، اینا خویشاوندن انگار با هم، به نام حکمت. و میگه که وقتی ما در واقع بتونیم به صورت واقعی با پرسشامون مواجه بشیم، اون وقتی که میتونیم از دانش به حکمت برسیم. یه ذره اینا رو فرقش رو باز کنیم. ببینید وقتی ما سوال خوب نمیپرسیم ممکنه در نهایت در بهترین حالت اگه تاسمون بشینه و شانس داشته باشیم به دانش برسیم. اما یه چیز مهمتر از دانش هست به نام حکمت. فرقش چیه؟ دانش چیزیه که ما به دست میاریم، اما حکمت چیزیه که ما میورزیم. دانش چیزیه که ما میتونیم بذاریم تو تاقچه پشتمون و مثل کتاب با آدمون نشون بدیم که ببین من چقدر دانش دارم، اما حکمت رو لازم نیست تو تاقچه بذاریم. حکمت رو چون میورزیم معلوم میشه. یعنی یه آدمی که حکمت داره، با حکمت زندگی میکنه، معلومه که در واقع حکیمه. میدونین دانش مثل این میمونه که ما یه کتاب بخونیم، 10 تا کتاب بخونیم راجع به این که مثلا ویالون چیست، اما حکمت مثل این میمونه که ما ویالون بزنیم. یادتونه توی کتاب باز این جمله رو میگفتیم که یه ضرب المثل اندونزیایی بود فکر کنم که میگفتش که دانشی که در بازو ساکن نشه شایع است و حکمت شایع نیست، چون دانشیه که در بازو ساکن میشه. یعنی دانشیه که ما میورزیمش و وارد زندگیمون میشه. و این میدونید این جمله رابرت الکس جانسون رو یادم نره، خیلی 2 بار میخوام بگمش، خیلی جمله مهمیه. میگه آنچه هستی تو را شفا میدهد، نه آنچه میدانی. آنچه هستی تو را شفا میدهد، نه آنچه میدانی. و آنچه هستی حکمته و آنچه میدانی دانشه و بین اینا کیلومترها کیلومتر فاصله است.
و چیزی که این فاصله رو میتونه پر کنه سوالهای درسته و روش سقراطیه برای پرداختن به اون سوال هست. بریم سراغ سکانس آخر در واقع این فصل راجع به مرگ سقراطه. سقراط انقدر از آدم سوال پرسید و انقدر کلافشون کرد که حکم اعدامش رو به جرم فاسد کردن جوانها صادر کردن و بعد شوکران رو میخورد و از این دنیا میرفت. کلی تابلو نقاشی در این مورد دیدین که سقراط داره شوکران رو سر میکشه و شاگردانش هم دورشن. سقراط این کار رو میکنه. افلاطون اینجا رو خوب توصیف کرده و نوشته و توضیح میده که همه ناراحت بودن و همه گریه میکردن غیر از خود استاد، غیر از خود سقراط. و دیگه اون لحظه هایی که داشت جان از بدنش میرفت یه جمله خیلی زیبا میگه که دیگر وقت رفتن رسیده است. من رهسپار مرگم و شما رهسپار زندگی. کدام یک عازم جای بهتری هستیم؟ بر همه پوشیده است جز خدا. تو ژانر آخرین جمله ها که مثلا آخرین جمله های آدم های خردمند دم مرگ، این واقعا یکی از بهترین آخرین جمله هاست. اما یه مشکلی داره و مشکلش اینه که این آخرین جمله سقراط نیست. یعنی این جمله رو که میگه سوسماس در واقع پخش میشه و سیاه‌سفید میشه و اسلو موشن میشه و خلاصه همه منفجر میشن و اینا، ولی استاد سقراط چشماشو میبنده، یه چند دقیقه بعد دوباره چشماشو باز میکنه و به شاگردش که کنارش بوده میگه کریتون، راستی ما یه خروس به همسایه بدهکاریم، یادت نره که طلبمون و قرضمون رو صاف کنی. کریتون هم میگه استاد حتما خیالتون راحت باشه، ولی آخه حرف دیگه ای ندارید؟ یعنی مروارید حکمت دیگه ای نمیخواید به ما بگید؟ و سقراط چیزی نمیگه و چشماشو میبنده و از دنیا میره. این آخرین جمله پادشاه پرسش ها سقراطه و به نظر من اینجا بزرگترین درسشو داره میده. یعنی سقراط کسی که فلسفه از آسمان به زمین آورده و تو همین زندگی، تو همین مناسبات روزمره دنبال رستگاری بوده. و این هم خیلی حرف مهمیه که گاهی وقتا سوالای مهم و جمله های زیبا رو ول کنیم و به همین چیز روزمره فکر کنیم و ببینیم چطور میتونیم همین زندگی رو بهتر زندگی کنیم. و کل روشش همین بوده که وقتی سوالای خوب از خودمون بپرسیم و به اندازه کافی اجازه بدیم سوال ما رو حیرت زده کنه که به خاطر این حیرت بریم دنبال جوابا، میتونیم بهتر زندگی کنیم. به عنوان مشق این قسمت به این فکر کنید که سوال شما چیه؟ سوالی که تو ذهنتون دور میزده ولی فرصت نکردید یا فکر نمی کردید مثلا اهمیت داشته باشه چون به نظر بدیهی میرسیده، یا فکر میکردید جوابشو میدونید اما الان میخواید یه ذره جدیتر جستجو کنید، میخواید اون پرسشو زندگی کنید، چیه؟ و تا قسمت بعدی به این فکر کنید. اگه پایین این ویدیو هم برای ما اون سوال میشه بنویسید و میتونید بنویسید که خیلی خوبه، منم میخونم و کیف میکنم. شاید اون سوال الهام بخش باشه برای من، برای بقیه که سوال ما هم بشه. ولی اگه ننوشتیدم اب نداره، فقط تا قسمت بعدی شروع کنید بهش فکر کنید، به روش سقراطی و سوال خوب از خودتون بپرسید و من فکر میکنم شاید راه باز شدن بسیاری از گره‌های فردی و اجتماعی ما همین باشه که یاد بگیریم مثل سقراط حیرت کنیم. خیلی ممنون که ما رو دیدید. براتون بهترین آرزوها رو دارم.